سلام، من مهرنوشم و با بزرگترین خودرو SUV ساخت شرکت چانگان به نام CS95 در خدمتتونم. این خودرو جزء گروه خودروهای SUV سایز متوسطه که مجهز شده به 7 تا صندلی. برای اینکه به کیفیت رانندگیش خوبی‌ها و بدیاش پی ببرین، فقط کافیه که من و ویراژ رو همراهی کنین. جمله ویژگی‌های خوب این خودرو که بابت مقدار هزینه‌ای که شما پرداخت می‌کنین با خودش به همراه میاره، داشتن طراحی اسپورتی و بروزه. چراغ‌های جلو LED هستن و مجهز شدن به نور تطبیقی که پوشش خوبی رو برای این ماشین به همراه میاره. طراحی رینگا توربینی شکل هست و بسیار زیبا و دورنگه. خود ماشین طراحی بدنی دورنگی داره برای این خودرو که روی تمامی تریما به صورت استاندارد میاد. سایز رینگا 19 اینچه، فاق تایر 55 و پهنای تایر 245. ترمز این خودرو برای رسوندنش از سرعت 100 به 0 به حدود 40 متر احتیاج داره که عدد قابل قبولیه برای این ماشین و برای دسته خودروهای SUV سایز متوسط. گراند کلیرنسمون حدود 20 سانته. زاویه ورودمون 20 درجه است و زاویه خروجمون حدود 22 درجه است که اعداد قابل قبولی برای این خودروه، ولی اونجوری که باید کیفیت آفرود این خودرو رو بالا نمیبره. وجه توربو رو تو این قسمت داریم که نشون دهنده اینه که این خودرو مجهز شده به موتور توربو. گفتم موتور، یه نگاهی به زیر کاپوت بندازیم. این خودرو مجهز شده به یه موتور 2 لیتری 4 سیلندر توربو که به صورت تزریق سوخت مستقیم کار میکنه. قدرتی معادل 233 اسب بخار داره. گشتاور 360 نیوتن متریش رو از طریق گیربکس 6 سرعته اتوماتش به 4 چرخش منتقل میکنه. این خودرو مجهز شده به قفل دیفرانسیل عقب و سیستم 4 چرخ محرک داره. یه توضیح باید بدم در رابطه با خودروهایی که آل ویل درایوز هستن و خودروهایی که 4 ویل درایو. این خودرو 4 ویل درایو، یعنی اینکه مجهز شده به فورلو یا در واقع حالتی که بیشترین کشش برای ماشین فراهمه. خودروهایی که مجهز شدن به آل ویل درایو، سیستم فورلو در اون خودرو فعال نیست و فقط فوره هایی دارن حالت آتو. به خدمتتون عرض کنم که مصرف سوخت این خودرو در 100 کیلومتر در شهر یه چیزی حدود 12.5 لیتر، در جاده به حدود 8 لیتر کاهش پیدا میکنه و به صورت ترکیبی یه چیزی حدود 9.5 تا 10 لیتره که قابل قبوله. حجم باکمون هم 74 لیتره. اگه دنبال مصرف سوخت کمتر هستین، امکان خریداری این خودرو با نظام دیفرانسیل جلو هم موجوده. یه نکته ای که نباید یادم بره بگم اینه که طراحی چراغای جلو فوق العاده زیباه. چراغ روز تو این قسمت قرار گرفته و طراحی ال شکلی داره. چراغای راهنما هم در قسمت زیرین هستن و فوق العاده وقتی که در شب داری رانندگی میکنی و از چراغ‌ها استفاده میکنی، زیبایی خاصی به قسمت جلوی ماشین میده. سیستم تعلیق جلو مکفرسن هست. سیستم تعلیق عقب چند اتصالی غیر مستقله. برای همین کیفیت رانندگی بسیار روونی رو برای این ماشین به همراه آورده. توضیحات بیشتر رو در حین رانندگی میشنوید. قبل از اینکه کیفیت رانندگی چانگان CS95 رو بخوایم با هم بررسی کنیم، یه شتابگیری اولیه انجام بدیم. برای رسیدنش از سرعت 0 به 100 یا همون شتاب اولیه‌اش به حدود 10.5 ثانیه زمان احتیاج داره. البته تریمی که مجهز شده به نظام 4 چرخ محرک. برای این کار حالت رانندگی رو حالت رانندگی اسپورت قرار میدم و ترکشن کنترل رو به صورت مجزا از مسیر خاموش میکنم. اگه آماده این، منم آماده هستم که یه 0 تا 100 رو با هم اندازه گیری کنیم. 1 2 3.
نهایت قدرت ماشین در دور موتور 5000 RPM در دسترس قرار میگیره و نهایت گشت آور از دور موتور 1500 تا 3350 RPM در دسترس هست که این خودش یه مقدار پرفورمنس و مانور دادن با این ماشین رو راحت میکنه. تعویض دنده روونه و دقیقه. حالت رانندگی سپورت رو که فعال میکنی توی این مدل CS95 نسبت به حالت رانندگی ایکو و حالت رانندگی نرمال اونقدری که انتظار داری تغییری احساس نمیشه، برخلاف این که در مدل CS85 و CS75 پلاس که من باهاش رانندگی کردم حالت رانندگی رو که حالت رانندگی سپورت قرار میدادی یه مقدار ذات رانندگی ماشین اسپورتی تر میشد، سیستم تعلیق یه مقدار سفت‌تر میشد، تعویض دنده به وضوح سریعتر میشد و به خدمت شما عرض کنم وزن فرمون هم سنگین‌تر میشد و واقعا فرمون توی دست بود. به صورت پیش فرض برای این خودرو 4 تا حالت رانندگی در نظر گرفته شده: حالت رانندگی ایکو، حالت رانندگی نرمال، حالت رانندگی زمین‌های لغزنده که بهش میگه اسنو و یه حالت رانندگی سپورت. از کیفیت رانندگی بخوام بگم به خاطر طراحی بسیار مناسب ستونای A و محل قرارگیری صندلی نسبت به فرمون تسلط کافی در حین رانندگی داری. با اینکه ارتفاع این ماشین به نسبت بالاه، اونجوری که باید بادی رول در حین رانندگی و توی پیچ نداری و واقعا من بخوام با حول H9 مقایسش کنم فوق‌العاده کیفیت رانندگی این خودرو نسبت به H9 بالاتره، به طوری که کاملا در حین رانندگی و مانور دادن شما اعتماد به ماشین داری، در صورتی که در H9 وقتی که می‌خواستی تغییر مسیر بدی و سرعتت یه مقدار بالا بود کاملا تعادل ماشین از بین میرفت. دسترسی به صفحه نمایش مرکزی بسیار راحته، کار کردن با منوها همونجوری که گفتم بسیار راحته، مجهز شده به قبل نما، وضوح تصویر فوق‌العاده بالاه و یه مقدار جای انگشت روی صفحه میمونه و به خاطر اینکه یه مقدار محل طراحی صفحه نمایش مرکزی با زاویه هست، انعکاس نور داخل کابین از روی صفحه نمایش مرکزی زیاده، ولی میگم در حین رانندگی کار کردن باش راحته. منوها پیچیده نیست، به راحتی میتونی پیداشون کنی، فعالشون کنی، غیر فعالشون کنی و این خودش یه حسنه. یه ویژگی که داره نورپردازی داخلی داره، یه طیف رنگی فوق‌العاده زیاد، بیش از حدود 50-60 تا رنگه که میتونی انتخابش بکنی که خب جذابیت طراحی داخلی رو بالاتر میبره. صفحه نمایش پشت فرمون 3 تا طراحی داره که طراحی سپورت هست، طراحی یوف هست و طراحی کلاسیک. حالا هر کدوم که دوست داشته باشی رو میتونی برای رانندگیت انتخاب کنی. عایق بندی خوبه ولی باز سر صدای تایر روی آسفالت داخل کابین شنیده میشه، اما صدای وزش باد نداریم. سیستم تهویه‌ای خوبی داره، نباید از حد گذشت. و در رابطه با امکانات ایمنی که روی این خودرو قرار داده شرکت چانگان باید اشاره کنم به داشتن کروز کنترل. حالا کروز کنترل تطبیقی هم روی این خودرو هست، سیستم حرکت بین خطوط داره، سیستم تشخیص موانع و عابر پیاده و تابلوهای خیابون از جلو داره، سیستم ترمز اضطراری خودکار داره، دوربینای 360 درجه با وضوح تصویر فوق‌العاده بالا رو داره، سنسورهای پارک داره و مجهز شده به 6 تا ایربگ راننده، ایربگ سرنشین جلو، ایربگ‌های ستونی و ایربگ کمر و ایربگ زانو. در تست‌های تصادف چین به نام NCAP 5 ستاره ایمنی رو به خودش اختصاص داده و از لحاظ ایمنی ماشین مورد قبولیه. یه نکته‌ای که در رابطه با سیستم ایمنی این خودرو باید بهش اشاره کنم اینه که اگر بخواید از سیستم ایمنی و دستیار رانندش استفاده کنید، به خاطر ایجاد سر و صدای زیادی که در حین
رانندگی تولید میکنه ممکنه یه مقدار اذیت بشین. اما یه خوبی داره که امکان خاموش کردن یا پایین آوردن حساسیت سیستم دستیار راننده و یا سیستم های ایمنی رو به صورت مجزا برای هر کدوم از این امکاناتی که من نام بردم روی ماشین هست و با روشن شدن یا خاموش شدن ماشین یا تغییر راننده این اطلاعات ریست نمیشه، مگر اینکه خودتون دوباره به صورت منوال به منوها برین و اونا رو فعال یا غیر فعال کنید که خب این خیلی خوبه. مثلا شما وقتی داری یه ماشین رو به صورت روزانه استفاده میکنی هی لازم نیست که بری سیستمایی که نمیخوای رو خاموش روشن کنی. برای خریدن این خودرو در امارات شما باید 130,000 درهم هزینه کنید که بخوام تبدیلش کنم به دلار آمریکا میشه تقریبا یه چیز حدود 36,000 دلار، 35,600 دلار. از رقبای هموطنش میتونم به GAC GS 8 اشاره کنم، MG RX8 و هاول H9. از رقبای بین المللیش هم میشه اشاره کرد به تویوتا پرادو، نیسان اکسترا و به خدمتتون عرض کنم که خیلی بخوای بالا بپری لندروور دیسکاوری. اگر از من بپرسین که بین برندهای چینی توی این کلاس رانندگی با کدومشون کیفیت بهتری رو داشت، میتونم بگم که چانگان CS95 یکی از خودروهای قابل قبول در برندهای چینیه، چه از لحاظ کیفیت داخلی، چه از لحاظ طراحی بدنه، چه از لحاظ امکاناتی که روی این خودرو گذاشتن و واقعا نسبت به قیمتی که روی این خودرو هست و خدمات پس از فروش 6 سالش که 6 سال وارانتی روی این خودرو هست قابل بررسی و وارسیه که شما اگر میخواین خودروی چینی بخرین حتما این خودرو چانگان CS95 رو در دسته خودروهای SUV سایز متوسط تست و امتحان کنین. کابین که میشی طراحی خوب داشبورد و کنسول وسط توجهتو جلب میکنه. با لمس کردنش قشنگ متوجه میشی که کیفیت موادی که داخل کابین به کار بردن بالاه. طراحی صندلی‌ها راحته، برای مسیرهای طولانی فوق‌العاده طراحی خوبی داره. مجهز شده به تنظیمات برقی، 8 جهت تنظیمات داره، 3 تا حافظه صندلی داریم برای صندلی‌ها. تنظیمات آینه به صورت برقی در این قسمت در قرار گرفته، سردکن و گرمکن صندلی داریم و به خدمت شما عرض کنم موقعیت قرار گرفتن صندلی نسبت به فرمون خوبه و تسلط راننده رو در حین رانندگی بالا میبره. طراحی فرمون به صورت اسپورتی هست و دی شکل، قسمت پایین مسطحه. تنظیمات سیستم سرگرمی در قسمت راست قربیلک فرمون قرار گرفته و تنظیمات سیستم کروز کنترل و کروز کنترل تطبیقی در قسمت چپ قربیلک فرمون قرار گرفته. به خدمت شما باید عرض کنم که یه دونه کنسول وسط داریم که از یه جهت باز میشه که دسترسی سرنشین رو بهش سخت میکنه اما برای راننده کاربردیه. استفاده زیاد از پلاستیک براق مشکی حالت لوکسی به طراحی داخلی داده، اما خب همیشه باید این خودرو رو تمیز نگه داری برای اینکه اثر انگشت به راحتی روی این پلاستیک‌های براق مشکی میمونه. ممکنه یه مقدار دنبال دکمه استارت استاپش بگردیم چون نه در قسمت وسطه نه در قسمت کنار صفحه نمایش مرکزی قرار گرفته. همونطور که گفتم وضوح تصویر فوق‌العاده بالاه و میتونم بگم مثل یه خودرو آلمانی کیفیت پخش بالایی داره. جوابگویی بسیار خوبی داره، دوربینای 360 درجه که تصویرشون میفته رو صفحه نمایش مرکزی، وضوح تصویر بالایی دارن و واقعا کیفیت خوبی رو برای این ماشین به همراه آوردن و تسلط کافی رو به راننده میدن.
از اونجایی که این ماشین مجهز شده به اندروید اوتو و اپل کارپلی، کار کردن باهاش خیلی راحته. تنظیمات حالت رانندگی رو با این ناب یا کنترلگری که توی این قسمت هست انجام میدیم و در حین اینکه تنظیمات رو انجام میدیم دسترسی داریم به صفحه نمایش مرکزی که ببینیم کدوم حالت رو در واقع بهمون نشون میده. با چرخوندن این ناب میشه محور درگیری که میخوایم انتخاب کنیم برای ماشین رو انتخاب کرد. حالت تک محور داره، حالت اتومات داره و حالتی که چهارچرخ درگیر میشه. حالتهای رانندگی رو فقط کافیه که این دکمه‌ای که روی ناب هست رو فشار بدیم. بین حالت رانندگی مخصوص برای زمینهای برفی و لغزنده، حالت رانندگی ایکو و حالت رانندگی اسپورت و نرمال میتونیم حالت رانندگی رو انتخاب کنیم. دکمه آتو هولد اینجا قرار گرفته و سردنده 6 سرعته اتوماتمون در این قسمت هست. تنظیمات سیستم تهویه توی این قسمت قرار گرفته که برای طراحیش از آلومینیوم استفاده شده و بسیار کیفیت بالایی داره. میرسیم به صفحه نمایش پشت فرمون که 10 اینچیه، کیفیت پخش تصویر بالایی داره و میشه تنظیمات معمول ماشین رو بهش نشون داد. یه ویژگی جالب صفحه نمایش پشت فرمون نشانگر دور موتورشه. یه سری شعله‌های آتش سرکش داریم که با افزایش RPM و دور موتور یه حالت اسپورتی خاصی به صفحه نمایش پشت فرمون میده. از جمله تغییراتی که در بدنه این خودرو در سال 2020 انجام شده، کشیده شدن و به هم پیوستگی چراغ خطر و چراغ احتیاط عقبه. اسپویلر عقب طراحی بسیار کشیده‌ای داره و ترکیب این دوتا طراحی قسمت عقب رو اسپورتی کرده. این ماشین مجهز شده به سیستم هندزفری که بدون اینکه احتیاج داشته باشی دکمه باز شدن در به صندوق عقب رو لمس کنی، اگر کلید در جیبت باشه به راحتی با نشون دادن پا به سنسور زیر سپر میشه در صندوق عقب رو باز کرد. برای مواقعی که دستمون سنگینه فوق العاده کاربردیه. این خودرو مجهز شده به 7 تا صندلی. البته مدلی که 5 تا صندلی هم داخلش هست تولید میشه. فاصله بین محور جلو و محور عقب این خودرو 2 متر و 8 دهمه که باعث میشه فضای داخلی کابین زیاد باشه و داشتن 3 تا ردیف صندلی فضای کابین رو کوچیک نکنه و فضای کافی پا برای سرنشینان در دسترس قرار بگیره. باز و بسته کردن ردیف دوم صندلی و ردیف سوم صندلی ها در این تریم که بالاترین تریم تولیدی این خودرو است به صورت دستی هستش و برای جمع کردن صندلی ها فقط کافیه که این ضامن رو بکشی، صندلی ها جمع میشه. اگر ردیف سوم صندلی ها باز باشه فضای کافی برای گذاشتن بار در دسترس قرار نمیگیره، ولی اگر ردیف سوم صندلی رو جمع کنیم فضایی که در دسترسمون قرار میگیره حدود 800 لیتره. در این قسمت جک مخصوص تعویض تایر رو داریم و یه محفظه برای قرار دادن وسایلی که حالا میخوایم تکون نخوره در حین رانندگی. یه ویژگی خوبی که ردیف سوم صندلی این خودرو داره اینه که تهویه مجزا براشون در نظر گرفته شده. USB-C داریم اینجا. تو این قسمت یه دونه شارژر 12 ولت داریم و کانکشن های در واقع برق در قسمت ردیف سوم به وفور دیده میشه. باز و بسته شدن درب صندوق عقب در این تریم به صورت برقی هست. عددی که اینجا نوشته شده 360 تیه. تی نشون دهنده توربو بودن این ماشینه. 360 هم میزان گشتاور تولیدی این خودرو هست. CS95 که مدل تولیدی این خودروه و 4WD که نشون دهنده نظام چهارچرخ محرک این خودرو است. در ردیف دوم صندلی‌ها رو که باز می‌کنی کاملاً می‌فهمی که این خودرو کیفیت ساخت داخلی کابین بالایی داره. استفاده از چرم مصنوعی اما با کیفیت بالا، پلاستیک‌های براق مشکی. این خودرو مجهز شده به 10 تا اسپیکر خود برند چانگان و یه دونه ساب‌ووفر هم داره که کیفیت پخش موسیقی خوبی رو برای ماشین به همراه آورده. اگه بخوایم ردیف سوم صندلی‌ها دسترسی داشته باشیم فقط کافیه که ضامن ردیف دوم صندلی‌ها رو جمع کنیم، صندلی به سمت جلو میره و راه رو برای سوار شدن سرنشینان ردیف سوم باز میکنه. دیگه نظر منو در رابطه با سقف پانورامیک و کیفیت سواری ردیف دوم صندلیایی که سقف پانورامیک به صورت کامل کاورشون میکنه میدونید.
فاصله پای کافی داری، قابلیت تنظیم صندلی هست، پشتی صندلی رو میتونی تنظیم کنی، فاصله سر تا سقف زیاده و کیفیت مواد داخلی کابین هم بالاه. تو این قسمت تنظیمات سیستم تهویه مجزای قسمت عقب، دریچه‌های تهویه در سقف قرار گرفته، چراغ‌های ماشین LED هستن و کیفیت سواری عقب به لطف داشتن یه سطح صاف در این قسمت بسیار خوبه. و نفر سومیم که به افراد نشسته در ردیف دوم صندلی ها اضافه میشه جای کافی داره. و در آخر میرسیم به جدول ویراژ که میشه معدل رانندگی من با خودرو چانگان CS95 مدل 2022. از اینکه ویراژ رو همراهی میکنین ازتون ممنونم. تا یه ویدیو دیگه، یه ویراژ دیگه، به خدا میسپارمتون.